سلام، میرسیم سراغ ادامه کتاب سامیت، کتاب دوم. از تیم برنا اندیشان هستیم در خدمتتون با ادامه درس. خب strict به معنی چیه؟ They set a lot of restrictions and expect kids to obey rules. محدودیت، قوانین محدود کننده. Lenient, they let their kids have or do anything they want. یعنی بذاریم هر کسی هر کاری دلش میخواد بکنه. Overprotective, they worry too much about their kids. یعنی خیلی نگران باشه در مورد مثلا بچه یا کسی که دوستش داری یا هر چیزی هستن. زیاد نگران بودن. Rebellious, they refuse to obey یعنی اطاعت کردن. Family rules and just do whatever they want. اونا هر کاری دلش میخواد بکنن. Rebellious یعنی یه آدم خودخواه و گستاخ، هر کاری دلش میخواد میکنه. Spoiled, they expect to have or get whatever they want. اونا انتظار هر چی میخوان بخرن. Spoiled به معنی ضایع شدن هم هست. Spoil. Disrespectful, they are rude and often talk back to adults. یعنی بی احترامی کردن. خب What do you think parents should do if their teenage kids start smoking? میگه چی فکر میکنی اگه تینیجر یا بچه‌های نوجوان سیگار بکشن و پدر مادرشون باید چی کار بکنن در موردش؟ Well, I'm sorry to say there's not much they can do. خب ببخشید اینو میگم ولی کار زیادی نمیتونم بکنم. What's that؟ منظورت چی؟ Why is that؟ منظورت چیه؟ Well, teenagers are out of the house most of the day. خب تینیجرها یا نوجوانان اکثر روز بیرونن. So parents can control everything they do. خب پدر مادر نمیتونن هر کاری که اونا میکنن مثلا کنترل کنن. I suppose فکر میکنم که من اینطور فکر میکنم but they can ground them if they don't shape up. میگه ولی میتونن جریمهشون کنن اگه حرفشون رو گوش نکردن. Ground them یعنی ground it یعنی جریمه کردن. Ground something یعنی جریمه کردن چیزی یا کسی، محدود کردن چیزی یا کسی. خب آقا میریم سراغ سافیکس یا پسوند. Attention نگاه کنید یه I-A-T-I-O-N حالت اسم، اینا اسم سازن. Meant Y ایلیتی اینا اسم سازن. مثل چی؟ Expectation, Explanation, Frustration. Permit میشه Permission. Develop Development, Involve Involvement, Courtesy, Difficulty. ایلیتی حالا Responsibility, Reliability, Capability, Dependability, Disability. اینا اسم سازن دوباره. حالا سافیکس ها دوباره noun suffix دیگه چی هستن؟ ness, et, ants, ins, fairness, rebelliousness, selfishness, strictness, generosity, maturity, mobility, security, productivity, importance, significance, independence, lenience, obedience. اینا اسم سازن دیگه. شما این نشانه ها رو دیدید پشت کنار هر اسمی، اینا اسم هر کلمه اینا اسمن. باید چون کلمه اسم بشه. خب ایدیم و اسلنگ تفاوتشون چی؟ تفاوت خاصی ندارن. ایدیم معنی اصطلاحه، اسلنگ هم همون اصطلاح کوچه بازاریه. هر دوشون همینن. Reading. The world is facing a huge demographic shift without precedent for the first time in history. میگه جهان داره یک واقعه بزرگ رو تجربه میکنه بدون اینکه هیچ عقب گردی به سمت وقایع خوب تاریخی داشته باشه. We soon will have more elderly people. خب ما به زودی افراد مسن بسیار زیادی داریم. به نظر من این ریدینگ ها رو نباید به ترتیب بخونم چون روحانی میشه و شما نمیفهمید من چی میگم. اون وقت من باید کلماتی رو که شما احتمالاً آشنایت ندارید و بگم و از این بعد همین کارو میکنم چون به نفع خودتون هم هست و وقت زیادی هم ازتون نمیگیره. Population of older people یعنی جمعیت افراد پیر. Old یعنی پیر، older یعنی پیرتر. خب اینجا ولی پیر معنی میده. Accompanied به دست آمده. Period of good health یعنی دوره سلامتی خوب. Engagement social engagement یعنی ارتباطات اجتماعی. Associated یعنی همراهی با.
disability ناتوانی. dependence میشه وابستگی. dependence یعنی همون مستقل، وابسته. independence. خب age related disease یعنی بیماری هایی که توی سن خاص طرف میگیره. مثل چی؟ مثل heart disease، بیماری های قلبی. stroke به معنی سکته است. diabetes، دیابت، کانسر، سرطان. alzheimer's disease بیماری مربوط به آلزایمر. disease به معنی بیماری هست. disease به معنی بیماری هست. dramatically دراماتیک. population جمعیت. population. بعد میریم سراغ institution سازمان ها. their care یعنی سلامتیشون. care به معنی اینجا سلامتی هست، همون health معنی میده. treatment به معنی درمان میشه. caregiver یعنی کسایی که از لحاظ سلامتی از اونها محافظت میکنن، مثل پرستاران. decade به معنی دهه هست. coming decades یعنی دهه هایی که پیش رو داریم. coming decades. بعد a pot of boiling water. pot به معنی قوری هست. pot of boiling water. pot به معنی قوری. یعنی یه قوری آب جوش. cost به معنی هزینه هست. cost. immense social change یک تغییر بزرگ در اجتماع. traditionally سنتی. traditionally residence کسی که اونجا اقامت دارن. residence. seek jobs یعنی کسی که مثلا دنبال کار گشتن. access یعنی دسترسی. access دسترسی. Susan is divorced and has 3 young daughters. سوزان یه دختر طلاق گرفته و دیورس یعنی طلاق گرفتن و 3 دختر بچه داره. her mother یعنی مادرش مرد years ago سالها پیش. and her 75 year old father و پدر 75 سالش can no longer take care of himself دیگه نمیتونه از خودش مراقبت کنه. he often forget things اغلب چیزا رو فراموش میکنه. she worries that he might get hurt اون دخترش نگرانش که ممکنه به خودش آسیب بزنه. David and his wife have 2 children and live in a small 2-bedroom apartment. میگه دیوید و زنش 2 بچه دارن و توی آپارتمان 2 خوابه کوچیک زندگی میکنن. They both worked long hours to make ends meet. تا دیر وقت کار میکنن تا این نونی در بیارن. To make ends meet یعنی پولی در بیارن، این نونی در بیارن. David's mother just turned 80 and lives alone. مادر دیوید تازه شده 80 سالش و تنهایی زندگی میکنه. David is concerned about his mother's well-being. دیوید نگران سلامتی مادرشه. Her mother's well-being یعنی سلامتی. well-being یعنی سلامتی. Peter's parents پدر مادر پیتر who live in another city که توی شهری دیگه زندگی میکنن are in their 90s. توی 90 سالگی هن. They continue to have a full social life. اونا سعی میکنن که زندگی اجتماعی خیلی خوبی رو داشته باشن. بعد and they still enjoy traveling with organized tours. و اونا هنوز مثلا دوست دارن با تور برن مسافرت. But they are not as strong as they used to be and need help with cooking and cleaning. ولی مثل قبل نیستن و موقع پختن غذا و تمیز کردن لباس نیاز داره به کسی که کمکشون کنه. آقا میریم سراغ coordination conjunction چیا هستن؟ یه سری عبارت ها هستن که ما تو جمله میاریم ولی وصل کردن یه جمله قبلی به جمله بعدی. مثل چی؟ and و تو فارسی هم دقیقا همینه. for برای or که دلیلی رو مطرح میکنه. or یا yet هنوز. but اما nor نه این نه اون سو برابر این. the answer may seem obvious. obvious به معنی مثلا میگه معلومه، تابلوه.
میگیم it's obvious. تابلوه یعنی آشکاره، معلومه. But they might not be what you think. ولی اون شاید جوری نباشه که شما فکر میکنید. خب how long did the 100 years war in Western Europe last؟ میگه مثلا جنگ 100 ساله چقدر تو اروپا طول کشید؟ پاناما میشه پاناما. وایولن میشه ویولون. استرینگز همون بندهای ویولون. revolution به معنی انقلاب هست. revolution. USSR به معنی چیه؟ اتحاد جماهیر شوروی. The Union Soviet همون Russian همین یه مخففه همینطوری هست. Soviet Union هم مثلا میگن جماهیر شوروی. Canary Island میشه جزایر قناری. Canary Island. Finch purple finch همون فنچه. نیوزیلند همون نیوزلنده. ژاپن، چاینا، چین، سویدن، سوئد. گوزبریز این میوه ها. The whole thing doesn't make sense یعنی معنی خاصی نمیده اینها. Vanish without a trace یعنی ردی از خودش به بر جای نگذاشت. Vanish یعنی ناپدید شدن. They're barking up the wrong tree. تو فارسی ضرب المثلی داریم که میگن فکر میکنید مثلا اینجا کباب میدن ولی دارن خر داغ میکنن. اصلا همین معنی میده. یعنی اینجا کباب میدن فکر میکنید اینجا دارن کباب میدن، نه دارن خر داغ میکنن. یا مثلا برای قبل که توش مرده نیست گریه نمیکنن. همین معنی ها تو فارسی اگه میخواد خوب درکش بکنید. Well I know I'm going out on a limb with this. آره میدونم باید با این دست و پنجه نرم کنم. You don't really buy that, do you? خب میگه چی؟ But the plane might have been taken over by someone and flown to a secret location. Oh come on, how would you anyone take over a military plane? You don't really buy that, do you? تو که گول این حرفه رو نمیخوری. گول خوردن buy اینجا به معنی گول خوردن هست. I'm sorry but that seems really far-fetched to me. ولی این اصلا به دلم نمیشینه. خب اینجا clearly it's obvious there's no question یعنی واضحه، آشکاره. این بچه very certainty یعنی قطعیت. حالا یه خاطر قطعیت بیام پایین تر میشه چی؟ most likely, probably, I'll bet, I suppose. Not certain, maybe, it's possible, I wonder if she got struck in traffic. Stuck in traffic. Stuck یعنی چی؟ یعنی گیر کرد تو ترافیک. I wonder where Stacy is. من نمیدونم استیسی کجاست. اینجا نمیگیم من تعجب میکنم، میگیم من نمیدونم. She said she'd be here by 10. گفت که تا ساعت 10 اینجاست. Did you think something happened? فکر میکنی اتفاق افتاده؟ No idea. نمیدونم. But I'm sure it's nothing. ولی مطمئنم هیچ اتفاقی نیفتاده. I'll bet she got stuck in traffic. Stuck in traffic یعنی توی ترافیک گیر کرده. I suppose you're right. فکر کنم حق با تو باشه. But I'm surprised she hasn't called. ولی من متعجبم چرا زنگ نزده. I am too. منم همینطور. There must be a good explanation. شاید یه توضیح خوبی بابتش بده به ما. Maybe she left her phone at home. شاید گوشه تلفنش رو تو خونه جا گذاشته. Could be. شاید اینطوری باشه. I forget mine all the time. من همیشه برای خودم فراموش میکنم. وقتی بگیم من چیزی نمیدونم سه تا اصطلاح میگیم. No idea, no clue, beats me. یعنی نمیدونم. Beats me. Responding to a speculation وقتی بخوایم یه حدس و گمان رو جواب بدیم میگیم could be, maybe, I suppose. beats me هم یعنی میگیم نمیدونم. beats me توی فیلم ها سریال 100% شنیدید. خب اینم میخواد ساختار گرامری رو توضیح بده. ما میریم سراغ ساختار گرامری ولی اگه لغتی هست معنا میکنیم. inhabited highland یعنی جزیره که دیگه جا قابل سکونت نیست. inhabited island. shrouded in mystery تو رمز و راز خودش باقی مونده. shrouded باقی مانده مثل remain. بعد آقا بعد میریم سراغ
explorer یعنی چیزی که گشت و گذار میکنه، جستجو میکنه، مثل اینترنت اکسپلور که توی کامپیوتر بود که الان دیگه تاریخ انقضاش دیگه در اومد، دیگه تموم شد. پام فورست یه جور جنگل های با درختان کاج. آقا میریم سراغ گرامر دیگه. اینجا گفته چی؟ You can form میگه perfect models for speculating about the past. میگه زمانهای مثلا حال کامل برای مدال ها در خصوص گذشته. مثلا you can form perfect models using may, might, could, must, had to. از این 4 تا فعل استفاده میکنیم برای اینکه حالت پرفکت رو بسازیم با استفاده از افعال مدال. may و might و could و must و had to. پس چی شد؟ may و might و could و must و had to. To speculate with different degrees of certainty about the past. در مورد گذشته. A perfect model is formed with a modal plus have and a past participle. یعنی یه have میاریم با یه past participle، یه مدال هم قبلش. چطوری؟ The islanders had to have come from Polynesia. They couldn't have come from Peru. آقا اینجا گذشته میتونیم بکنیم دیگه، خود کلمه مدال رو. The figures must have been very important. Must not have been. منفیش هم که بعد از افعال مدال not میذاریم. They might have moved the moai by walking them. However, they also could have laid the moai flat on lungs. حالا حالت مجهول. Using the passive voice. Use the passive voice if the performer of the action is unknown or if you want to focus on the receiver of the action. وقتی نمیدونیم فاعلی کیه از حالت مجهول هم استفاده میکنیم. مثل چی؟ Must have been moved. Might not have been lost. Couldn't have been inhabited. این ساختار بیشتر بگم کجا استفاده میشه. مثلا توی مکالمه بعضی موقع استفاده میکنیم، ولی بیشتر در لحاظ کنکوری تو کنکور دکترا میاد. دکترای هر زبانی، مثلا هر رشته‌ای منظورمه که زبان انگلیسیه. توی فوق لیسانس میاد. توی کنکور کارشناسی مثل رشته‌های علوم تجربی، علوم ریاضی، علوم انسانی هم ممکنه بیاد ممکنه نیاد، چون این اگه سطح مثلا طراح سوال کنکور سطح سوالا رو سخت کنه ممکنه بده. ولی شما اگه این ساختار بلد باشید با استفاده از افعال مدال این رو بعد تستشو میزنید. یه فعل مدال میاد، بعد have، بعد been moved. در حالت مجهول ما یه been هم میذاریم چون میخوایم حالت اون گیرنده فاعل رو ببینیم کیه دیگه. گفته چی؟ For centuries برای قرنها people in Asia's remote Himalayan mountains کوههای هیمالیا shy میشه خجالتی hairy یعنی پرمو human like creature افرادی مثل انسان. These sightings این دیده ها sightings یعنی دیده ها. استونهنج هم که استونهنج هست یه بنای تاریخی در کشور انگلستان. huge shapes مثلا اون شکل های بزرگ. curved یعنی حکاکی curved حکاکی. خب آقا میریم سراغ یه ریدینگ. روزول اینسیدنت حادثه روزول. اینسیدنت معنی حادثه هست. یا رازول اینسیدنت همون مربوط به بشقاب های پرنده UFO یا UFO. flying a plane flying یعنی در حال پرواز. he saw something strange یعنی یه چیز عجیب غریب رو دید. objects that look like a plates یه چیزای شبیه بشقاب. or saucers مثل چی میشه؟ سازی معنی نلبکی هست در فارسی. UFO مخفف چیه؟ Unidentified Flying Object پرواز اشیای ناشناخته. or Flying Saucers این هم میگن Flying Saucers یا Unidentified Flying Object. البته این بشقاب های پرنده اینجا دیگه نلبکی نمیگیم، اون ساختار خودش به تنهایی نلبکی معنی میده. خب دیگه
demanded more information یعنی اطلاعات زیادی باید مثلا به دست می آمد در موردش. military به معنی ارتش هست. military services یعنی خدمت ارتش، یعنی طرف میره خدمت سربازی، میشه military services. military service. announcement official announcement یعنی اعلام رسمی، اعلام رسمی. official announcement. بعد conspiracy. conspiracy به معنی توطئه هست. conspiracy theory تئوری توطئه. details یعنی جزئیات. claim به معنی ادعا داشتن. claim. imprisoned. imprisoned یعنی تحمیلی. must have been captured alive and imprisoned by the military in secret. یعنی توی یه جا زندانی شده، یعنی مثلا منظورش اینه که موجودات فضایی رو ارتش گرفته، زندانیشون کرده. balloon به معنی بالون هست. balloon. witness شاهد. witnesses یعنی شاهد بودن. 100 of witnesses صدها شاهد. روزولت که به معنی دیگه گفتم دیگه، یا یه جا در ایالات متحده هست که اونجا مثلا محل فرود بشقاب‌های پرنده آدم‌های فضایی بوده. سریالش هم اگه می‌خواید ببینید تو اینترنت سرچ کنید هست. سریال روزولت. البته اسم دقیقش رو نمیدونم ولی یه همچین اسمی داره، توش روزولت هست. thoroughly به معنی کاملا هست. debunk یعنی رد کردن، یعنی نظریه رو ردش میکنن، قبول ندارن، میگیم debunk. بعد دیگه majority به معنی اکثریته. let's not pull any punches here. بیا اینجا دیگه از این کارا نکنیم. چه اصطلاحاتی واقعا تو این کتاب هست. percentage به معنی درصده. percentage. آقا percent هم درصده. percentage چه درصدی؟ یه حالت صفت سازه. advertiser کسایی که تبلیغ میکنن. advertiser تبلیغ کننده ها. یه سری عبارات هست توی مثلا مکالمه میتونیم استفاده کنیم. مثلا I'm sorry to say ببخشید اینو میگن. I hate to say it but to tell you the truth. حقیقتش اینه که unfortunately the sad fact is there's no question I don't buy. یعنی من گولشو نمیخورم. گول خوردن. Doesn't make sense to me. They're barking up the wrong tree. They went out on a limb. Believable, questionable, reliable, troubling, careful, careless, disappointed, disappointing.